دوستان و هموطنان عزیزم سلام. به کانال آرمسیل ترافلز خیلی خوش اومدین. اول از همه تسلیت میگم به تمام ایرانیان جهان به خاطر از دست دادن جوانان میهنمون. دوم اینکه این ویدیو مال الان نیست، مربوط به 10 ماه پیشه که سفر داشتیم تهران، اون موقع گرفته شده. همون موقع که اونجا بودیم به خاطر اخباری که وجود داشت فکر کردیم که دیگه این موقعیت پیش نمیاد. به خاطر همین هم داخل سفارت آمریکا رفتیم و داخلش رو تماشا کردیم. الان میخوایم به شما هم نشون بدیم. با ما همراه باشین. اگه کانال رو سابسکرایب نکردین ما رو سابسکرایب بکنین، لایک بکنین و کامنت هم حتما بنویسین که به کامنتاتونم جواب خواهیم داد. بچه اومدیم تهران سفارت آمریکا ببینیم که اینجا چی دارن. اینم جمجمه های توی دیوار. همونطور که داریم میبینین اینجا چند سالی هستش که نوشته که موزه هستش و برای عموم هم آزاد میباشد و میتونین که ما که رفتیم بلیط میفروختن و بلیط خریدیم و وارد شدیم. کلی هم خارجی ها و آسیایی ها از کشورهای مختلف رو دیدیم که اومدن و موزه سفارت آمریکا رو تماشا کردن. اینجا قسمت بیرونی و حیات سفارت آمریکا هستش و ساختمون روبروی اون ساختمون بزرگی که داریم میبینین خود سفارت آمریکا هستش. وارد میشیم و داخلش هم به شما کم کم نشون میدیم. همونطور که دارین ویدیو رو تماشا میکنین و سردر سفارت آمریکا رو دارین تماشا میکنین، یه توضیح مختصری هم در مورد سفارت آمریکا بهتون میدم. سفارت آمریکا در تهران تنها نماینده سیاسی ایالات متحده آمریکا در ایران تا قبل از گروگانگیری در سفارت این کشور بوده. لانه جاسوسی نامیه که بعد از انقلاب 1357 و اشغال سفارت آمریکا در تهران بر روی این سفارت قرار داده شده. امروز این بنا با نام موزه 13 آبان برای تماشای علاقه‌مندان در دسترس عموم هستش. اینم راهروییه که به طرف بالا، پلکانیه که به طرف بالا میره، پایین که اجازه نداشتیم بریم، طرف بالا میره که وارد ساختمون بشه. سفارت آمریکا هم در منطقه مرکزی تهران واقع شده، جایی که الان تقاطع خیابون طالقانی و مفتحه، اما در زمان تسخیر نام این دو خیابون تخت جمشید و دروازه دولت بوده. اینم در اصلی، از این درهای گاف صندوقی دارن. در اصلیه که وارد ساختمون میشه و راهروها و اتاقهای مختلف اینجا هست. البته همه اتاقا رو ما نمیتونستیم تماشا کنیم، یه چند تایی باز بودن که اونایی که باز بودن رو تونستیم ویدیو بگیریم به شما هم نشون میدیم. البته به ما گفتن که ویدیو اجازه نداریم و فقط باید عکس بگیریم، ولی ما تا اونجایی که تونستیم ویدیو کوتاهی هم گرفتیم. اینم یکی از اتاقا هستش.
حالا در مورد گروگانگیری در اون سالها بگیم که گروگانگیری در سفارت ایالات متحده آمریکا که در ادبیات سیاسی جمهوری اسلامی تسخیر لانه جاسوسی بهش میگفتن و در ادبیات رسانه‌ای غرب بحران گروگانگیری در ایران خوانده میشه، به بنبست دیپلماتیکی میان ایران و ایالات متحده اطلاق میشه که در آبان 13/1358 یا همون 4 نوامبر 1979 با حمله تعدادی از فعالان حوزه دانشجویی موسوم به دانشجویان پیرو خط امام به سفارت آمریکا در تهران آغاز شد و با به گروگان گرفته شدن 66 دیپلمات آمریکایی به یکی از عمده‌ترین بحران‌های بین‌المللی تبدیل شد. این گروگانگیری 444 روزه در 30 دی 1359 یا همون 20 ژانویه 1981 با پذیرش قرارداد الجزایر از سوی دولت‌های ایران و آمریکا پایان یافت. از اون زمان تا امروز ساختمان سفارت آمریکا در تهران به یک مرکز نمادین تبدیل شده و روابط دیپلماتیک میان دو کشور هرگز به حالت عادی باز نگشته. این خلاصه ای از موضوعی بود که در اون سالها پیش اومده بود و حالا با همدیگه دوباره به ادامه ویدیو ادامه میدیم و تمام اتاقها و عکس‌ها و هر چیزی که در اونجا بوده از اون دوران رو با همدیگه تماشا میکنیم. با ما همراه باشید. این کل این چیزایی رو که دارین توی ویترین ها میبینین اجناسی بودن که اون موقع در سال 1157 یا قبل اون داشتن استفاده میکردن. اجناس، تلفن‌ها و کامپیوترها، کاغذها و پلاک‌های ماشین‌ها هم که اینها پلاک ماشین سیاسی و اونم سیاه هم کامپیوتر هستش و خیلی چیزهای دیگه. هر چیزی که دارین می‌بینین از اون موقع به جا مونده. مدارک مختلف و حتی اون کاغذهایی هم که تیکه تیکه کرده بودن و اونا هم هستش که بعد از این اتاق به اون قسمت میریم که اونها رو هم میتونیم ببینیم. Tuesday evening outside the embassy's gates. To the
Iranian demonstrators who set fire to it. This was a symbol of victory. 2 days earlier, several hundred young people, mainly students at Tehran University, had taken over the embassy. We are not occupiers, they said. We have thrown out the occupiers. But instead of chasing all the Americans out of the compound, the Iranians imprisoned them in a building somewhere on these grounds. They have been hostages ever since. This morning, for the first time since the hostages were put under lock and key, one of the captives, blindfolded, was brought out into the open. He is Harry Rosen, the embassy's press attaché. He was turned to face reporters and cameramen and several hundred Iranian demonstrators outside the embassy's gates. "Yankee, go home," they cried, but they made no attempt to harm him. Eventually, he was led back to join the other captives who had been kept out of sight. But this young woman was released a few hours after the embassy was seized Sunday. She worked there as a low-level interpreter. She is an Iranian who spent time studying in the United States, and her name is Fareshta Imami. She recalls how the embassy fell. You were at the embassy when it was taken over on Sunday. Yes, I was. What happened? About 10:15, a group of demonstrators came in front of the building, in front of the embassy compound, and they walked in. They walked in? They actually Did walked in. anyone try And to they stop came them? behind the door where we were held, and they said, if you all get out, and if you don't resist, we will not harm anyone, and we just want to stay, just sit in, and we just want to ask a couple of questions. So they came in, the Marines opened the door, and they came in, and they took all of us, blindfolded us, tied our hands behind our backs, and they took us. Did any of you try to resist? No, none of us. Were any shots fired during the takeover? No, just tear gas canisters. Were any of the students armed? No, none of them were armed. A couple of them had sticks. Were there any fights? No, no scuffles, no fights. No scuffles between the U.S. Embassy No, personnel? everything was calm. It was another small victory for the activists who are fully backed by their country's supreme ruler, the Ayatollah Khomeini. It seems the Iranian students have the initiative. The next move is evidently up to the United States. خب دوستای عزیزم، همونطور که دیدین تا این قسمت رو تونستیم ما ویدیو بگیریم و در آخرم یه ویدیویی که نشونتون دادیم گذاشتن که ببینیم که در اون روزها با چه کسایی مصاحبه کردن و چه چیزایی بود. یه ویدیوی خیلی کوتاه بودش، اونم تونستیم بگیریم و بقیه عکسایی که دوباره براتون گذاشتیم. امیدوارم که تا اینجا ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه تا الان یه هموطنتون رو لایک نکردین ویدیوشو لایک بکنین، سابسکرایب یادتون نره و دکمه آلم بزنین، اون زنگوله رو، که بتونین ویدیوهای جدیدی که بیرون میاد تماشا بکنین و اطلاع پیدا بکنین. با دوستاتون هم حتما به اشتراک بذارین. در آخر ویدیو دوباره به تمام خانواده های داغدار ایرانی و تمام هموطنان عزیزمون تسلیت عرض می کنیم به امید روزهای بهتر. در پناه خدا، بدونین که ما دوستتون داریم.